مهسا طاهری، متخصص بیماری‌های کودکان و نوزادان هستم و امروز میخوام در مورد سرفه در کودکان به عنوان پزشک ویژه شما در کانال دکتر 724 صحبت بکنم. میدونم که خیلی از شما عزیزان پاییز و زمستان امسال از دست سرفه‌های پشت سر هم و مزاحم فرزندتون خسته و درمانده شدین. آیا میدونین علت سرفه در کودکتون چی میتونه باشه؟ سرفه علل زیادی میتونه داشته باشه. اینجا من چند تا از علل شایع سرفه رو میخوام خدمتتون عرض بکنم. اولین علت سرفه میتونه عفونت‌های ویروسی باشه، مثل سرماخوردگی، آنفولانزا، کرونا، کروپ یا همون سرخک. این سرفه‌ها نیاز به درمان آنتیبیوتیکی ندارن، ولی پزشک برای تسکین سرفه‌های فرزندتون داروهای خاصی رو براش تجویز میکنه. دومین علت آسم و آلرژی هست که اغلب سابقه ای از این حملات در کودک وجود داره و اغلب والدین با اون علائم آشنایی خوبی دارن که اون هم درمان اختصاصی خودش رو طلب میکنه. علت دیگه سینوزیت هست که میتونه حالت عفونی یا از نوع آلرژیک باشه. زاتوریه یا پنومونی هم میتونه باعث سرفه‌های پشت سر هم بشه که البته علائم همراهی مثل تب هم در کودک ایجاد میکنه. ریفلاکس معده هم در کودکان و نوزادان میتونه باعث سرفه‌هایی بشه که گاهی برای والدین و حتی پزشک سردرگم کننده باشن، ولی با درمان درست بهبودی پیدا میکنن. وجود جسم خارجی در راه هوایی هم یکی از علل دیگه هستش که میتونه باعث سرفه طولانی مدت در کودک بشه و حتی والدین سابقه ای از پریدن جسم خارجی به گلوی کودک رو به یاد نیارن. علل مزمن زیاد دیگه ای هم برای سرفه وجود داره که به دلیل محدودیت زمانی از اینها میگذریم. خب سوال اینه که با سرفه فرزندم چه کنم؟ در منزل میتونین برای فرزندتون که بالای 1 سال هست از ترکیب لیمو و عسل استفاده بکنین و همچنین دادن مایعات گرم بسیار کمک کننده خواهد بود. در بعضی مواقع بخور هوای گرم یا سرد مرطوب میتونه کمک زیادی به کودکتون بکنه. در سرفه‌های شبانه گذاشتن 1 بالش اضافی و بلند کردن سر و تنه میتونه اثر کمکی در درمان داشته باشه. استفاده از داروهایی که پزشک اختصاصاً برای مشکل فعلی کودکتون تجویز میکنه هم باید بسیار جدی بگیرین، چون همونطوری که گفتم علل زیادی برای سرفه وجود داره. در نتیجه درمانهای مختلف و متعددی هم برای تخفیف سرفه وجود داره که باید اختصاصاً در همون مورد استفاده بشه. سوال مهم این هست که کی سرفه نیازمند مداخله سریع پزشک هست؟ زمانی که کودک برای نفس کشیدن تلاش میکنه، نمیتونه حرف بزنه یا در هنگام تنفس کردن حالتی مثل ناله داره، یا به قدری پشت سر هم سرفه میکنه که حالتی مثل خفگی برای کودک پیش میاد، یا اینکه کودک دچار سیانوز هست، یعنی لبها و ناخن‌ها کبود شدن، کودک دچار مشکل بلع شده و حتی آب دهانش رو هم نمیتونه قورت بده، سرفه خونی داره، یا اینکه دچار خسخس سینه شده. کودک علاوه بر سرفه دچار تب شدید شده، یا اینکه به تعداد زیاد در 1 دقیقه تنفس میکنه. دوستان عزیز، علائمی که گفتم علائم هشدار هستن که در صورت بروز این علائم باید سریعاً به پزشک مراجعه بکنید. این علائم برای ایجاد نگرانی در شما ذکر نشدن، برای این هستن که در مورد کودکتون بتونین آگاهانه اقدام بکنید. امیدوارم که این مطلب براتون راهگشا باشه. پاینده باشید.